سلام محصلین عزیز، ارجمندم همتان صحتمند و بافیت باشین. با ادامه دروس های قبلی با شما امروز باز هم آی پی آدرس میخوانیم. امروز انشالله کوشش میکنیم که خلاص کنیم در ویدیو اول و در ویدیو بعدی بخیر باز ترانسمیشن میدیا را میخوانیم که ترانسمیشن چی است و چند نوع است. ما شما زمانی که لاجیکال آدرس یا آی پی آدرس میگیم گفتیم یکی از آدرس هایی است که یک مشخص هاست در یک نتورک ایدنتیفای میکنه، معلوم میکنه. اگر ما شما قرار است معلوم بکنیم که احمد در کجاست، ما دیتا را بس روان بکنم. شاید احمد خیلی زیاد باشن، اما احمدی که ما شما میپالیم او را مشخص میکنیم، او را ایدنتیفای میکنیم، ابی با اساس آی پی آدرس است. هر پاکتی که در نتورک میره روان میشه و از یک کس به کس دیگر روان میشه. او روز گفتیم هر پاکت از خود سورس و دستینیشن آی پی آدرس می داشته باشه. هر پاکت از خود معلومات سورس و دستینیشن امرای خود می داشته باشه. اینمی معلوماتی که توسط یک نتورک دیوایس کار است تا معلوم بکنه که ما این معلومات از طرف کی به کی ارسال بکنم. این کارا را آی پی آدرس انجام میده. ما شما زمانی که آی پی آدرس میگیم یا لاجیکال آدرس میگیم، یکی از آدرس هایی است که به شکل لاجیکال به یک سیستم داده میشه. یعنی لاجیکال به این معنی که فیزیکلی از کمپانی او به کسی به کامپیوتر داده نمیشه. این لاجیکلی خود ما زمانی که میخوایم یک کسی را ایدنتیفای بکنیم یک تخلص میگذاریم، یک نام، یک یونیکلی میگذاریم. مثال احمدای مختلف است. احمد از زمان که ما شما ایدنتیفای میکنیم با اساس تخلص میکنیم، با اساس آیدی نمبر میکنیم. پس آی پی آدرس یکی از آدرسی است که در اینترنت برای معلوم کردن، برای دیدیکیت کردن، برای مشخص کردن یک دیوایس در اینترنت از این استفاده میشه. هر پاکتی که ما شما در اینترنت میخوایم روان بکنیم باید با سورس و دستینیشن آی پی آدرس داشته باشه و با این باید او یعنی با اساس ازی باید کار انجام بده تا دیتای ما را از سورس به دستینیشن باید ارسال بکنه. که ما شما زمانی که نیاز تنها نیست که هر دیوایس که اگر سرور است ما شما اکسس میکنیم، امروز سرورهای گوگل است کلشان آی پی آدرس داره، امروز مایکروسافت است، امروز هر وبسایتی که شما میبینین، هر خدماتی که در اینترنت میبینین یک آی پی آدرس پابلیک می داشته باشه که با اساس از این آی پی آدرس پابلیک ما شما امو دیوایس امو سرور اکسس میکنیم. با سوال پیدا میشه که چرا ما هنوز هیچ چیز را سرچ نکنیم. ما شما یک کانسپت داریم به نام لوکیت. ما شما یک کانسپت یک تایپ آف سرویسز که داریم خیلی زیاد استفاده میشه. او چیز آی پی آدرس با آی پی آدرس با هاست و هاست با آی پی آدرس کنورت میکنه. یعنی یک کس سرچ میکنه، مثال سرچ میکنه www.google.com. زمانی که google.com سرچ میکنه این گوگل با 192.168 مثال هر آی پی آدرس از این کاسته او را برازی نوشته میکنه. که اینمی وظیفه را کی انجام میده؟ DNS انجام میده. دومین نیم سیستم یا دومین نیم سرور، دومین نیم سرویس هم میتونه باشه، سیستم هم میتونه باشه. اینی موضوعات مختلف است. باشه اگر اینترنت ما کار کنه ما یک میبینم کنکتیویشن نمیشه، بعضی وقتایی مشکل می داشته باشه. چند دقیقه صبر میکنیم برش. What's the problem with this Wi-Fi? Okay, let me check. اینترنت کار میکنه نمیکنه؟ نه، اینترنت کار نمیده. اگه نیم شما ایدنتیفای میکنیم که چگونه یک چیزی را سرچ میکنیم. مشکل نه، اینترنت امروز خراب است اینجا از وای فای. به هر صورت زمانی که شما
میخوایم آی پی آدرس یک وبسایت اکسس بکنیم، ما شما هم میتونیم با اساس آی پی آدرس و هم میتونیم با اساس مو هاست نیم. اگر شما برین گوگل و هم با آی پی آدرس کار میته و هم با هاست کار میته. اگر شما با نام سرچ بکنین، یعنی میشه وظیفه دی ان اس کی را کنورت بکنه با آی پی آدرس تبدیل بکنه، و اگر شما آی پی آدرس چنج بکنین باز هم کنورت میکنه با دی ان اس و کنورت میکنه با هاست نیم و را اکسس میکنه. اینی کار دی ان اس قرار انجام میده تا یوزر اگر با نام به خاطر آسان است، پس این نام اکثر وقت هاست مش با www.google.com سرچ میکنیم، دی ان اس را کنورت میکنه با آی پی آدرس کنورت، تا آی پی آدرس سیستم میفهمه و ما شما هاست نیم میفهمیم. ما شما امیال نمیتونیم که کل آی پی آدرس های کس را ذخیره بکنیم، ما خیلی وبسایت ها را میتونیم در ذهن خود داشته باشیم. پس اینی آی پی آدرس است که کانکتیویتی را ایجاد کرده. امی آی پی آدرس است که یوزرهای مختلف میتونه خود در نتورک با اینترنت و با دیتای مختلف اکسس بده. اینی آی پی آدرس است که خیلی ویژگی‌های مختلف را انجام میده. اون ما شما گفتیم آی پی آدرس معمولا let me see here ما یک خلاصه گرفتیم. ببینید آی پی آدرس معمولا با دو کاتگوری تقسیم شده. معمولا ما شما دو نوع آی پی آدرس داریم، یکی آی پی ورژن 4 است و یکی آی پی ورژن 6 است. آی پی ورژن 6 32 بیت است و 4 اکتت است، اما زمانی که از آی پی ورژن 6 پاس میکنیم 128 بیت است و 8 اکتت است. ببینید فرق بین ازیا چی است، چرا یا ایجاد شده است؟ دیگه آی پی ورژن 6 هومورک دان است، ما فقط یک عمومی کنسپت میپرتم. زمانی که آی پی ورژن 4 ساخته شد، زمانی که آی پی ورژن 4 استفاده میشد، یا در فکر ازی بودن که این شاید unlimited باشه. unlimited به این معنی هیچ وقت کمبود نمیکنه آی پی آدرس ها، به خاطر که تقریبا 65535 آی پی در یک جای داریم. بعد از او باز در کلاس بی چقدر آی پی آدرس داریم، در کلاس ای چقدر آی پی آدرس داریم، بی در 65000 داریم، در کلاس سی تقریبا چقدر آی پی آدرس داریم. پس تمام از آی پی آدرس های خیلی زیاد بودن اون وقت، یا گفتن که هیچی شاید کمبود نشه. اگر ما شما ببینیم پیش در بسته یک قریه یعنی یک تلفن نمی بود، و با این معنی که یعنی در بسته شاید در بسته یک شهرم یک تلفن بسیار با مشکلات پیدا میشد که بازو شاید آی پی آدرس یک آی پی آدرس استفاده میکرد. معمولا امی بود که آی پی ورژن 4 خیلی کلان معلوم میشد، خیلی زیاد معلوم میشد، و اگر حال با 10 سال 15 سال پیش ما شما مقایسه بکنیم، در هر خانه کم از کم 10 تلفن، 8 تلفن، 5 تلفن حتما است. در 5 تلفن 5 اینترنت حتما هر کس بسته‌های مختلف در اینترنت استفاده میکنه. پس 5 تا آی پی آدرس در یک خانه که بسیار خرد است استفاده میشه. به مقسم اگر ما شما ببینیم کامپیوتر ما شما میبینیم دیوایس های دیگی که ما شما داریم، تمام از آی پی آدرس استفاده میکنه. یعنی تو میاد در یک خانه در یک بلاک شما ببینید، در یک بلاک مثال 8 منزل 7 منزل چقدر آی پی آدرس ها بگیره، چقدر آی پی آدرس ها را ریزرو کنه. پس این میره یک نوع کمبود شد. در اوایل چقدر فکرش بود، بعدا چقدر دید چقدر تغییر آمد، این بود که آی پی ورژن 4 وستیج شد، کمبودی شد، شارتیجش وقتی شد. پس امی بود که یا در فکر ازشن که ما باید آی پی آدرس های مختلف ایجاد بکنیم، یا بعضی از تکنیک ها هم استفاده کرد پیش از اینکه آی پی ورژن 6 ایجاد شود. مثال private and public IP، مثال subnetting. دیگه تکنیک استفاده کرد private public IP subnetting. یک تکنیک دیگه هم بود که کدام تکنیک بود، کلاسیس نبود، یک تکنیک دیگه بود در ذهن منم که کدام تکنیک بود. معمولا فعلا امی تو تکنیک شما پرایوت و پابلیک آی پی بود، سابنتینگ بود. اینمی تکنیک ها باعث ازی میشد که بعضی از آی پی ها ریزرو شود، اما کدام کمبودی که وجود داره این تکنیک ها هم حل کرده نتانست. پس امی یک نوع چالش بود. به خاطر حل ازی دانشمندا در این فکر شدن و ریسرچ کردن. ریسرچ نتیجهش همی شد که آی پی ورژن 6 ساختن. آی پی ورژن 6 128 بیت است، خیلی سایزش است که تا خیلی سالهای بعدم میگه یا محاسبه کردن که در هر کیلومتر مربع چندین هزار آی پی آدرس میرسه در هر کیلومتر مربع.
پس خیلی آی پی های زیاد است و آی پی ورژن 6 با یعنی سه چند چیز میآید، آی پی ورژن 4 میآید. پس آی پی آدرس های خیلی زیاد است، سایزش هم از خاطر زیاد است، 128 بیت است و خیلی فرق عمده با آی پی ورژن 4 داره. این کارخانگی شما است که آی پی ورژن 6 شما باید بفهمید. دیگه ما شما آی پی ورژن 4 را دیروز بحث و لکچرهای گذشته بحثم کردیم. 5 کلاس دار، کلاس A، کلاس B، کلاس C، کلاس D، کلاس E. کلاس A معمولا رنج داره، رنجش از 0 الی 121 است. که ما شما مثالش گفتیم اگر آی پی ما 10.0 و .0 و .1 فرض بکنیم این یک آی پی باشه. در اینجا اگر ما شما ببینیم 10 در رنج چی است؟ 10 در رنج 0 الی 127 است. پس این ما شما چی میگیم؟ مربوط به کلاس A میسازیم. و مقسم کلاس B از 128 شروع میشه الی 191 کنتینیو میگه. در بین از هر رنج آی پی آدرس هایی که هسته او را ما شما ددیکیتد مربوط به کلاس B میسازیم. کلاس C از 192 الی 223 آی پی آدرس هایی که بین رنج ازی باشه کلاس C و کلاس D و کلاس E هستند. کلاس A اگر از نظر ساب نتینگ ما شما ببینیم یک خانه نتورک است و 3 خانه ازی هاست است. یعنی ما شما ایده را چنج کردن نمیتونیم. بازو صورت ساب نتینگ میکنم اما فعلا شما با این بار هستین که ما نمیتونیم. نتورک چین نمیشه و هاست چین میشه. با این معنی یک میره تا 255 میره. بعد از او در 0 تغییر میکنه. زمانی که یا دویشان تا 255 پورا شد دیگه چارن باز می ای تغییر میکنه. اما ای که پورا شد ما شما در 10 تغییر آورده نمیتونیم. که ما شما با اساس نتورک هاست میگیم. نتورک گفتیم آدرس یک کوچه است. زمانی که هاست میگیم آدرس یک خانه است. و همین نتورک هاست است که دیتای ما شما را سیستم نتورک ما شما همین فرق ایجاد کرده که نتورک باید به حیث یک آدرس کوچه یک او جنرال باشه. در نتورک چندین هاست ها میتونه و هاست کس سینگل است ددیکیتد آی پی آدرس است. بیاین اینجا بعضی موضوعات دیگه است که ایران ببینیم. کلاس ریکگنیزیشن میخوانیم. ببینید ما شما زمانی که میگیم 127 122 یک سوال پیدا میشه. میگه اگر ما شما یه چیز داشته باشیم آی پی آدرس به شکل باینری داشته باشیم این چطور میتونیم ایدنتیفای بکنیم؟ اونجا معلوم نمیشه که 0 تا که ما جمع بکنیم باز قیمتاش. راه حل آسانش است. راه حل آسانش است که اگر باینری اولین حرفش 0 بود و باقی مانده کلش 1 یا 0 هرچی که بود او مشکل است. یعنی اگر حرف اول 0 بود پس این مربوط به کلاس A میشه. در کلاس B اول 1 میشه و بعد از او 0 میشه. دو حرف اول 0 اگر اول 0 بود و بعد از او ما شما ایره کلاس A میگیم. اگر اول 1 بود و به تعقیبش 0 بود پس این مربوط کلاس B میشه. ما شما چیز پیدا میشه سوال که اگر مثلا که ببینید مهم به ما اینجا اولش 0 است. در اینجا مهم اول دو حرفش است که 10 است و در کلاس C اول دو حرفش دو دانه 1 است و بعد از به تعقیبش 0 است. اگر با اینمی لیول بود اینا ما شما مربوط به کلاس چی میسازیم؟ مربوط به کلاس B میسازیم. بیاین ثبوت کنیم. مثال ما میایم اینجا میایم آی پی آدرس چنده؟ مثال آی پی آدرس یک آی پی آدرس میگیریم یک ایره کلش چیز میکنم 1 2 3 4 5 6 7 8 خب 8 میبینیم ام یک اکتت جمع میکنیم. ما گفتیم که از کلاس A معمولا آی پی آدرس اولش که هست اولش باید 0 باشه و بعدیش باید چی باشه؟ 1 باشه. پس اگر ما شما این رو ببینیم ای اول قیمت از 128 است که گفتیم پس این مربوط کلاس A نمیشه. اگر بیایم یک چیز دیگر رو بگیریم مثال ما بگویم که 0 1 کلش دیگه 1 بگیریم. حالا اگر محاسبه بکنیم کل از یا را جمع بکنیم 7 حرف دیگر 7 حرف دیگه ما شما قیمت داریم. این را به خاطر ثبوت شما میگم. ما شما 2 جمع 4 ایتو چیز نوشته میکنم 4 8 16 32 64 اگر کل از این را جمع بکنیم
64 68 به 32 پرتیم 40 و 64 این میشه 104. 104 رو دیگه شپارتو یعنی توتال از 127 هیچ بالا نمیره. که ما شما میگیم اگر باینری فرست حرفش 0 بود با این معنی که آی پی آدرس مربوط کلاس چی است؟ مربوط کلاس A است. اگر اولین دو حرفش 1 و با ادامه 0 بود پس این مربوط به کلاس B است. و اگر در باینری اولین دو حرف 1 و باقیش 0 باشه این مربوط به کلاس C میشه. که از این طریق شما اگر با این قسم آی پی آدرس نداده بود پس شما میتونید که از این طریق ایدنتیفای بکنین که کدام حالت کلاس A و کدام B و کدام کلاس C است. این ما شما مربوط به کلاس ریکگنایزیشن میسازیم. دیگه موضوع ما شما یونیکاست، برودکاست و مولتیکاست ادرسینگ داریم. یونیکاست چی را میگم؟ Unicast means one-to-one connections. when زمانی که ما شما میگیم یک به یک یا Unicast mean از یک کامپیوتر به کامپیوتر دیگه. این ما شما Unicast میگیم. زمانی که برودکاست میگیم از چندین به چندین. این ما شما برودکاست میگیم از کلگی به کلگی. مثلا در صنف هستین شما 10 نفر هستین و 10 نفر بین صحبت کرده ایست. هر دایش صحبت کرده ایست. این برودکاست میگیم. اگر کسی باز برودکاست شرطش شکل است هر کس معلومات کار داره به مو گوش میده دیگه شک غرض نمیگیره. هر کس مثال 5 نفر اگر دیگان مجلس ما شما بریم دو نفر بین خود جوره میشه در پولیش تگیز گپ میزنن. الانی که یک نفر است در موجود تنانش تگی است بازم اینجا برازو برودکاست است. چندین جای مسیجای مختلف است. این باز میره اما کدام موضوعی که به طبیعتش است برازو گوش میده یا کدام کسی که رفیقش است برازو گوش میده. این ما شما برودکاست میگیم. و زبانی که مولتیکاست میگیم از one to many means when I want to talk about a lectures to you people. So this is the main multicast means from one persons to many from one to many it's called multicast. زمانی که یونیکاست میگیم اینجا ما براتون نوشته میکنم که باز اگر one to one این ما شما یونیکاست میگیم. برودکاست money to money از بیشتر به بیشتر و آخری زیر ما شما one to many داریم از یک به چندین نفر که ما شما یونیکاست، برودکاست و مولتیکاست میگیم. هدفش چی است؟ زمانی که ما شما با آی پی آدرس کار میکنیم یونیکاست با مولتیکاست و برودکاست آی پی فرق میکنه. اگر تو میخوای به یک نفر که شخصی یک کسی هست میخوای مسیج برش فاروارد کنی میخوای برش یک مسیج بانی میخوای یک هر چیز که یک معلومات است میخوای روان کنی پس تو مجبور مکلف هستی که یونیکاست آی پیش بگیری یعنی یک آی پی که برازو داده شده. مثال میخوای ما کامپیوتر ماست میخوایم در بین صنف با یکی مسیج روان بکنم مثال پس دمی وقت ما میایم آی پی آدرس خود دستینیشن سورس میگیرم و آی پی آدرس یک کس دیگه را او را مثال این آی پی آدرسش اینا چی میگیرم دستینیشن میگیرم پس از یک به چندین نفر است که ما شما یونیکاست میگیم که یک آی پی آدرس مشخص است و هر کس داده میشه باز استفاده میشه. زمانی که برودکاست میگیم برودکاست هر کلاس آخرین آی پیش ما شما برودکاست میگیم. ببینید آخرین آی پی کدام است؟ اگر ما شما دمی کلاس C 192 را فرض بکنیم 192 168 1 دات آخرین آی پی بخش چند است؟ 255 است. 255 زیاد نداره آخرین آی پی 255 است. پس در هر کلاس آخرین آی پی ما شما چی میگیم؟ برودکاست میگیم که اینمی آی پی به خاطر ازی است اگر یک کس یک سویچ یا یک راوتر یا هر کسی که هست میخوای برودکاست بکنه سویچ از مثال میخوای به خاطر پیدا کردن مارکت رسا میخوای یک برودکاست بکنه پس میشه است که از آی پی خود برودکاست استفاده میکنه که آی پی خود برودکاست معلوم است. در هر کلاس آخرین آی پی را ما شما مربوط به کلاس برودکاست میسازیم. و دیگه ما شما مولتیکاست داریم. مولتیکاست عبارت از آی پی آدرس هایی است که از یک به من استفاده میشه. مثال یک راوتینگ پروتکل است شما باز میخوانید دینامیک راوتینگ پروتکل است میخواد یک مسیج با چندین راوتر روان بکنه همیشه است که از آی پی آدرس های یونیکاست استفاده نمیکنه به خاطر که او با یک نفر است. از برودکاست استفاده میکنه به خاطر که با کلگی است. پس این میخواد یک راوتر با کلگی روان بکنه با چندین کامپیوتر روان بکنه پس همین اسم میاد از کلاس مثال ما شما که کلاس دی گفتیم ریزرو است امی کلاس دی به خاطر مولتیکاست ریزرو است. پس 224.0.0.10.20.c
پس به این قسم ما شما میتونیم که مولتی کاست به خاطر مولتی کاست از آی پی آی مختلف استفاده بکنیم. یونیکاست، برودکاست، مولتی کاست امی مفهومش است که هر کس باید آی پی آدرس جداگانه و مخصوص خود را باید استفاده بکنه. دیگه ما شما پرایوت اند پابلیک آدرس داریم. پرایوت پابلیک آدرس چی است؟ در هر کلاس A است، کلاس B است، کلاس C است، یکی از خصوصیاتی که وجود داره او پرایوت پابلیک آی پی است. ما شما اینجا پیش یک اشاره کردیم که زمانی که آی پی آدرس کمبود شد، امی بود که باید از تکنیک پرایوت پابلیک استفاده بکنه که خیلی همکاری کرده این بخش. این چی میکنه؟ تو مثال ما شما پرایوت پابلیک آی پی با یک تکنولوژی دیگه که استفاده میشه او را ما شما نات میگیم، نتورک آدرس ترنسلیشن، که بخیر با سمستر بعدی شما در نتورک انجینیرینگ عملا ایره کار میکنید. نتورک آدرس ترنسلیشن چی میکنه؟ نات با پرایوت پابلیک آی پی کار میکنه. اگر ما شما یک نتورک فرض بکنیم، اینی یک نتورک ما شما است و در بین این نتورک خیلی هاستای مختلف است. و مسئولین گرامی بخشن تماس من ما شما در کجا در چیز بودیم یک پرایوت پابلیک آی پی. ما شما اگر یک نتورک فرض بکنیم، در این نتورک هاستای خیلی زیاد است. مثال یک کامپیوتر، مثال دو کامپیوتر، 3 4 5 6 7 خلاص زیاد آی پی آدرس است. اگر ما شما قرار است که برای هر کامپیوتر یک پابلیک آی پی بگیرید، به خاطر اکسس اینترنت شما باید پابلیک آی پی داشته باشید. اگر شما میرین یک پابلیک آی پی میگیرین برای هر کامپیوتر، ما حساب 1 2 3 4 5 6 7 آی پی، هر آی پی دیدیکیتد که از طرف کمپانی بر شما داده میشه، خصوصا افغان تلکام که کل آی پی آدرس ها تقسیم میکنه، $45 یا هم $40 تقسیم میکنه. که اینمی $45 $40 ازی قرار است شما 7 آی پی آدرس بگیرین، 10 آی پی آدرس فرض بکن $450 شد. خیلی پیسه زیاد است فقط از اینترنت اینقدر مانا پول بیه. پس به خاطر سولوشن ازی ای که خب پول چیز میشه سیو میشه و دیگه ای است که از آی پی آدرس زایش جلوگیری میشه. میاین چی میکنن؟ از تکنولوژی نات فرض میکنن. یک آی پی آدرس پابلیک میگیره، یعنی پابلیک آی پی آدرس میگیره و دیگه در داخل سازمان کلش آی پی آدرس های پرایوت استفاده میکنه. پس یک آی پی آدرس پابلیک تمامی با اساس نات آی پی آدرس هایی که پابلیک هستن معلومات نات میگیره، معلومات پرایوت میگیره به پابلیک چنج میکنه و مقصد معلومات پابلیک باز میاره به شکل پرایوت چنج میکنه. که نمی یک آی پی آدرس در نات مکمل امی 7 نتورک اینترنت میده که فعلا در تمام سازمان ها اکثر اینمی موضوع است. پس نات نمیجه میایه پابلیک آی پی را با پرایوت آی پی را با پابلیک استفاده میکنه. چی میشه اگر ما شما پابلیک و پرایوت نداشته باشیم؟ در 7 آی پی تنها در اجازه میشه که پابلیک باشه و پابلیک هیچ آی پی آدرس نمیتونه که دو آی پی آدرس باشه، باید یونیک باشه. اما در پرایوت مشکل نیست. پرایوت به خاطر که او در اینترنت سایت مشکل نداره، در پرایوت تو میتونی از آی پی آدرس استفاده بکنی، نه میکنی، هیچ مشکلی نیست. پس این میره پرایوت پابلیک آی پی عمومی هدفش کانسپتش همی است که در نتورک ایجاد شد، در نتورک استفاده میشد تا امی کانسپت خود ازی که ما شما وستیج آی پی آدرس جلوگیری شود، کاست سیو شود و سکیوریتی ایجاد شد. اینمی سی موضوع را با اساس نات یا پرایوت پابلیک آی پی ما شما انجام میدیم. که اینمی خوبیش همی است که هم آی پی آدرس زایش چیز میشه، که اینمی پرایوت پابلیک هدف اساسیش همی بود که از زای آی پی آدرس جلوگیری شود. ما شما در هر کلاس یک رنج داریم. در کلاس A فقط از .0.0.0 تا 255 این چی است؟ کلش پرایوت است. اگر این 11 شود پابلیک میشه. یعنی امی رنج 10 الا 10 تا 255 یا مکمل آی پی آدرس های پرایوت هستن بالا. دیگه کل آی پی آدرس ها اگر ما شما رنج ببینیم از 0 الا 121 است. تمام از یا دیگه کلش چی است؟ ای پابلیک است. دوم در کلاس B از 172.16.0.0 تا 172 16 تا 31 میتونه
و 255.255 آی پی آدرس هایی است که در کلاس بی ریزرو شده. اگر ما شما 173 بگوییم و یا 172.32 بگوییم باز هم از پابلیک بیرون میشه. یعنی میرین 172.16.00 تا 172.31.00 این مربوط به کلاس بی میشه. در کلاس سی از 192.168.0 تا 0 تا 192.168.255.0 اینمی مکمل ریزرو شده است. یعنی ای تا 255 ای هم است. این مکمل تقریبا 256 آی پی آدرس میاد که این مکمل ریزرو است کلاسی. بس کلاسی 192 193 194 95 از این به بالا که میشه کل از و پابلیک است. پس این میره ما شما آی پی آدرس هایی که پابلیک و پرایوت داریم با این می شکل است. یک دیگه چیز که من او لوباک آدرس است. کلاس 127.0.0 ای آی پی آدرس است که ریزرو شده است. یعنی آی پی آدرس هایی است که از این استفاده نمیشه. این به خاطر تستینگ است که ما شما باز در چیز دیگه میخوانیم. و نتورک آدرس 192.168.0.0 آی پی آدرس هایی است که به خاطر نتورک یا یعنی ما نمیتونیم که به کامپیوتر اساین بکنیم. و بخصوص برادکست آی پی را ما شما نمیتونیم که به دیوایس او را اساین بکنیم. در چیز اسلاید بعد ویدیو بعدی بخیر ما شما عملا میایم که چگونه آی پی آدرس اساین میکنیم یا چگونه اساین میشه با طریقه چیست ریش بحث میکنیم. بخیر باز در ویدیو بعدی ان شاء الله میدیا را میخوانیم. بود لکچر امروزی ما شما ارزومندم هدف یک موضوع را گرفته باشین، یک چیز را اخذ کرده باشین و آی پی آدرس یک موضوع بسیار جالب، بسیار مهم و بسیار ضروری است. در امتحانات آنلاین خیلی زیاد گرفته، خیلی زیاد سوال میاد، در خیلی امتحانات سوال میاد و دیگه ما شما یک موضوعی که نمیخوانیم او سابنتینگ است. ما شما سابنتینگ با ویلسم نمیخوانیم که موضوعی است که ما شما باز بخیر در سمستر بعدی ما شما در نتورک انجینیرینگ ایره بخیر کاور میکنیم. فعلا شما ایره نمیخوانیم، ویلسم و سابنتینگ. این موضوعی است که میمانه با چیز بعدی که یک موضوع یک ذره سخت‌تر و لاجیک کار داره و در موجا کار میشه. باز ما شما بخیر در نتورک انجینیرینگ روش پاس میکنیم. دیگه ان شاء الله در آی پی آدرس چیزی نمانده. آی پی آدرس به خیر خواندیم، خلاص کردیم ان شاء الله. و اگر این ویدیو را شما ببینین so there will be no problem in IP address if you read it, if you watch it very carefully and very accurately, so there will be no problem. Okay, have a good time, have an inshallah we will be meeting in next video.